بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب و سلام و احترام دارم خدمت همه مخاطبان عزیز، برادران و خواهران ارجمند. ایام عید الله اکبر، عید سعید قدیر بر همه شما مبارک باد. روز و روزگارتون خوش باد و بلاها از شما دور. امروز فرصتی دست داده تا دقایقی چند رو پیرامون پیام قدیر و نقش زنان در رابطه با پیام قدیر نکاتی رو محضر مبارکتون عرض کنم. نیست مردان خدا را رهبری غیر از علی، مرد حق باید قدم در راه این رهبر زدن. در تاریخ بسیار پرفراز و نشیب اسلام 3 نقطه مفصلی، 3 حادثه سرنوشت ساز و 3 محور کلیدی و اساسی وجود داره که بدون فهم اونها و درک پیام اساسی اونها امکان شناخت اسلام و عمل به تکلیف مسلمانی میسر نخواهد بود. این 3 عنوان محوری دین، یکی بعثته که نقطه شروع اسلام است، دیگری قدیر است و سومی عاشورا. 3 نقطه اساسی به هم پیوسته، لازم و ملزوم یکدیگری که بدون قدیر بعثت از معنا و مفهوم و پیام تهی خواهد شد و بدون عاشورا قدیر معنای اصیل خودش رو بروز نخواهد داد. امروز درباره قدیر و پیام قدیر سخن میگیم و به طور خاص درباره نقش زنان و بانوان در رابطه با این پیام محوری و اساسی اسلام. آنچه که تضمین کننده خاتمیت اسلام است، همه کسانی که اسلام رو به عنوان یک دین به رسمیت میشناسند خاتمیت رو هم از ویژگی‌های این دین میدونن، به این معنا که اسلام آخرین دینی است و آخرین شریعتی است که خداوند برای بشر توسط پیامبر خاتم الانبیا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم فرو فرستاد و دفتر وحی آسمانی بعد از پیامبر اسلام بسته شد. از مقتضیات و شرایط و لوازم خاتمیت این است که این دین باید در گذر زمان سلامت و اصالت خودش رو حفظ کنه. ادیان پیش از اسلام وقتی در گذر زمان دچار تحریف و انحراف می شدند، خداوند با مبعوث کردن و فرستادن پیامبر جدیدی و رسالت جدیدی مسیر به انحراف رفته بشر رو تصحیح میکرد و دوباره مردم رو به راه بندگی خدا باز میگردوند. اما وقتی قرار شد به اراده و تقدیر و مشیت الهی که اسلام خاتم ادیان باشه، لازمه این خاتمیت اینه که این دین باید در گذر زمان دچار تحریف و انحراف نشه. 1000 سال بعد از بعثت، 10,000 سال بعد از بعثت و تا هر روزی که خداوند مقدر فرموده اصالت و سلامت این دین محفوظ بماند. و پیام اصلی قدیر ابلاغ رکنی از ارکان دین است که خداوند با این رکن سلامت این دین رو تا ابد تضمین کرده. این رکن امامت است. یعنی همه پیام قدیری که بنا به نص صریح قرآن 23 سال رسالت پیغمبر و آنچه که طی این 23 سال به امت عرضه کرد در یک کفه ترازو و این پیام آخری که ضامن حفظ دین و بقای همه آموزه‌های رسالت هست در کفه دیگر ترازو، ابلاغ ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام و دیگر ائمه اطهار و قرار دادن رکن امامت در کنار 2 رکن اصلی نبوت و توحید که این 3 با هم اصول دین رو تشکیل میدن. نه اینکه قبل از قدیر پیغمبر خدا راجع به امیرالمؤمنین و راجع به ائمه اطهار سخنی نگفته باشن، نه، اما آن اتفاقی که در قدیر افتاد که با این اتفاق دین کامل شد و نعمتهای خدا تمام شد و اسلام دینی شد که تدین به اون دین موجب جلب رضایت خدا شد، قرار دادن به رسمیت شناساندن رکن امامت و بیان جایگاه امام بود. واقعیت اینه که در پیکره دین و دینداری و دینورزی
امامت رو باید ستون فقرات دین و معارف دینی شناخت. اگر توحید روح دین است و جوهر دین است و مبنای دین است، امامت قوام دین و همون تعبیری که به کار بردم ستون فقرات دین است. پیکری که درش ستون فقرات نباشه هیچ چیز سر جای خودش نیست. یعنی توحید اون وقتی در معارف اسلامی توحید است که امامت ازش پاسداری بکنه و درست تعریفش بکنه. نبوت فقط در شرایطی اون رسالت و مقصود الهی رو محقق میکنه که در ادامه خودش و در چفت و بست خودش امام و امامت رو هم به همراه داشته باشه. همه ارکان دین همینطوریه. ولذا اصرار عجیبی در حقیقت معارف دین و به طور خاص در فرمایشات اولیای الهی و ائمه اطهار بر محوریت رکن ولایت به عنوان پیام اصلی قدیر وجود داره. من همینجا این توضیح رو بدم که منظور از ولایت محبت به تنهایی نیست. اینکه ما امیرالمؤمنین رو دوست داشته باشیم این بخشی از ولایت امیرالمؤمنینه، ولی همه ولایت نیست. ایمان به اینکه ایشون ولی خداست باز از نعمت‌های الهیه، ولی همه ولایت این نیست. ولایت مجموعه ای از محبت، معرفت و شناخت، اطاعت، پیروی، همسانی و همسوییه. ولایت امیرالمؤمنین رو پذیرفتن به معنای مثل امیرالمؤمنین زندگی کردنه. پا جای پای امیرالمؤمنین گذاشتنه. به بایدها و نبایدهایی که امیرالمؤمنین بیان فرمودند پایبند بودنه. و اشتباه میکنیم اگر فکر میکنیم که با محبت خشک و خالی و بی ثمر ما تکلیفمون رو نسبت به پیام قدیر انجام دادیم. بله قطعا محبت امیرالمؤمنین علیه السلام و ائمه اطهار سلام الله علیهم اجمعین نعمت بزرگ خداست، ولی این محبت به قول طلبه ها شرط لازمه ولی کافی نیست. این محبت باید با خودش معرفت داشته باشه، این معرفت باید با خودش اطاعت داشته باشه، این اطاعت باید با خودش تسلیم داشته باشه، این تسلیم باید با خودش تبعیت داشته باشه و این تبعیت باید با خودش همراهی و همسویی و همسانی داشته باشه. اونجوری زندگی کنیم که اولیای الهی زندگی کردند. اونجوری رفتار کنیم که اولیای الهی رفتار کردند. وگرنه اگر قرار باشه که زندگی، یه آیه‌ای در قرآن هست که خداوند می‌فرماید که اگر راست میگین که خدا رو دوست دارید باید این دوست داشتنتون رو در تبعیت و پیروی از رسولش نشون بدید. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی. وگرنه کسی که ادعا بکنه که من شیعه امیرالمؤمنینم، پیام قدیر رو گرفتم و پذیرفتم، اما هیچ جای زندگیش هیچ رد پایی از امیرالمؤمنین علیه السلام و مکتب اهل بیت نباشه، یا خودش رو به سخره گرفته یا با خدا راستی پیشه نمی کند. بالاخره اون چیزی که مبنای بودنهای انسان رو تعیین میکنه رفتار انسان هاست. اگر اهل بیت تجسم یک سبکی از زندگی، یک جهانبینی، یک روش و رفتار خاصی هستند، کسانی ادعا دارن که خودشون رو شیعه، کسانی حق دارن خودشون رو شیعه اهل بیت بدونن که این همسانی و همسویی و همراهی رو در زندگیشون نشون میدن. این پیام که خداوند به صراحت در سوره مبارکه مائده می‌فرماید اگر این پیام رو به مردم ابلاغ نکنی که انه 23 سال رسالتت رو انجام ندادی. در حقیقت این نه یک تهدید، بیان یک بازگویی یک واقعیته که بی امامت دین باقی نخواهد ماند، سلامت دین محفوظ نخواهد شد. همون بلایی که سر یهودیت و سر مسیحیت در تحریف و انحراف و به بیراه رفتن آمد، همون بلا سر اسلام هم خواهد آمد. ولذا اون چیزی که اون مکانیسمی که تضمین میکنه دین همونی که خدا خواسته و مورد رضای خدا بوده، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا باشه، حضور امامی است که باید دنباله طبیعی رسالت نبوی رو بر عهده بگیره. یه زیارت معروفی که
همه زائران مشاهد مشرفه در حرم امیرالمؤمنین و حرم امام حسین و حرم امام رضا میخونن زیارت امین الله است که جمله اولش با این تعبیر آغاز میشه که سلام بر تو ای امانت دار خدا بر زمینش، السلام علیک یا امین الله فی ارضه. و اون امانتی که خداوند به این 12 نور مقدسی که ولایت اونها و امامت اونها رو پیغمبر خدا به فرمان خدا در غدیر خم ابلاغ کرد، همین دینیه که خدا به اونها سپرده و الحق و الانصاف باید گواهی داد و شهادت داد که این بزرگواران برای حفظ دین خدا کم نگذاشتن. اون جایی که لازم بود جون بدن دادن، اون جایی که لازم بود مال بدن دادن، از هر چه داشتند و نداشتند گذاشتن برای اینکه این امانت الهی رو خوب حفظ کنن. پس پیام اصلی غدیر ولایت خدا، مرتبه بعد ولایت رسول خدا، مرتبه بعد ولایت ائمه اطهار است. و دوباره بر این نکته تأکید کنیم که ولایت در حب منحصر نمیشه، در معرفت محصور نمیشه. ولایت در تبعیت عینی عملی همراه با معرفت و محبت محقق خواهد شد. یه بخشی از فرمایشات حضرت ختمی مرتبت در خطبه معروف غدیریه ایشون هست با این مضمون که الا و انی اجدد القول، من سخنم رو تکرار میکنم، الا فاقیموا الصلاة، نماز رو برپا دارید، و آتوا الزکات، و زکات رو پرداخت کنید، و امروا بالمعروف و انهوا عن المنکر، و امر به معروف کنید و نهی از منکر کنید. میدونیم که امر به معروف و نهی از منکر 2 تا از 10 تا فروع دین ماست. و حالا ما متاسفانه غالبا گرفتار این خطای در فهم و در فکر و در ارزیابی هستیم که فکر میکنیم در فروع دین اونایی که پایین جدولن از اونایی که بالای لیستن اهمیتشون کمتره. اما آیات متعددی در قرآن و جملات متعددی از معصومین هست که امر به معروف و نهی از منکر مقدم بر نماز و روزه اومده که حالا به یکیش به مناسبت بحث هم اشاره خواهم کرد. الا و ان رأس المعروف، الا و ان رأس الامر بالمعروف و النهی عن المنکر ان تنتهوا الی قولی. مردم بدانید که بالاترین مرتبه امر به معروف و عنوان یک تکلیف شرعی دعوت به ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام است و عمل به سیره ائمه اطهار علیهم السلام است و بالاترین منکر تبری از دشمنان اهل بیت است. و تبلغوه من لم یحضر، اینکه این پیام رو ابلاغ کنید به کسانی که در این محضر غدیر خم حاضر نیستند، و تأمروه به قبوله، و همه رو دعوت کنید که این رکن دینه، این بخش آپشنال یا اختیاری یا حاشیه دین نیست. اصلا دین بی غدیر مساوی با صفر. اینو من نمیگم، خدایی میگه که و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. اگر این رکن دین رو ابلاغ نکنی و جان اندازی و رسمیت ندی، فما بل از دین چیزی باقی نمیمونه. و تنها عن مخالفت، باید همه هم دیگر رو نهی کنن از مخالفت با ائمه اطهار، با فرمان ائمه اطهار، با محبت ائمه اطهار. بعد فرمود لا امر به معروف ولا نهی عن منکر الا مع امام معصوم. اصلا تکلیف شرعی، نماز، روزه، حج، جهاد بدون ولایت ائمه هیچ معنا و مفهومی نداره. قرآن بر این حقیقت تأکید زیاد داره که کسانی هستن که قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، نماز میخونن، روزه میگیرن، خمس میدن، زکات میدن، حج میرن، اما قرآن میفرماید همه اینها نقش برباد میشه، چیزی تو کارنامه‌شون نوشته نمیشه. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، کسانی که تمام سعی و تلاششون به باد فنا میره. و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا، و این بنده خدا هم فکر میکنن که دارن کار خوب میکنن. چرا؟ چون شرط قبولی اعمال بنا به نص صریح قرآن و بنا به نص صریح پیام غدیر پذیرفتن ولایت ائمه اطهار علیهم السلام، از اولینشون تا آخرینشونه، از امیرالمؤمنین علیه السلام تا حجت خدا حضرت خاتم الاوصیا امام است سلام الله علیه. این شرط الزامی دین است و دینداری باید در قالبی صورت بگیره که خدا تعیین میکنه، نه اونی که ما دلمون میخواد. وگرنه فقط پرستش خدا اسمش دینداری نخواهد شد. ابلیس
نمره توحیدش 20 بود. 6000 سال خدا رو پرستیده بود. نمره ایمان به قیامتش هم 20 بود. اما کجا مردود شد؟ در پذیرش ولایت ولی خدا. اونجا بود که رفوزه شد و اون ملک مقرب بهشتی شد شیطان رجیم. اصلا امتحان بزرگی که خدا از بندگانش در عرصه ایمان میگیره عمدتاً متمرکز بر ایمان به ولایت ائمه اطهار علیهم السلام است و به ضرورت تبعیت بی قید و شرط از این 12 نور مقدسی که خدا اونها رو به عنوان حجت‌های خودش بر زمین و خلفای آخرین رسول خودش قرار داده است. خب این نکته رو از قرآن بگم، اون آیه‌ای که پیشتر اشاره کردم، المؤمنون و المؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مردان مؤمن، زنان مؤمن اولیای یکدیگرن، رابطهشون با همدیگه رابطه ولایت است. یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. چه مرد مؤمن مسلمان چه زن مؤمن مسلمان وظیفه و تکلیف شرعی امر به معروف و نهی از منکر دارد. همون امر به معروف و نهی از منکری که در خطبه قدیریه رسول خدا فرمودن که رأس امر به معروف ولایت امیرالمؤمنینه، رأس نهی از منکر تبری از دشمنان امیرالمؤمنین و توصیه به در حقیقت بازداشتن از مخالفت ولایت امیرالمؤمنین و فرمایشات ائمه اطهار است. جالبه در این آیه یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و یقیمون الصلاة و یعنی اقامه نماز و ایتای زکات، پرداخت زکات بعد از امر معروف و نهی از منکر آمده است. اما آنچه که زنان مؤمن مسلمان ما باید در رابطه با قدیر خم نقش آفرینی کنند، دقیقاً بر حسب موقعیت هایی که زن در جامعه عرض میکنم بر دوش داره، بر عهده داره، این نقش آفرینی ها خودنمایی میکنه. دایره اولش اینه که زن به عنوان یک انسان مسلمان مسئول مکلف باید خودش رو در چارچوب معارف دینی که مبتنی بر ولایت مداری و امام محوری هست، فکرش و اندیشش و عواطفش رو و سلوک فردی و اجتماعیش رو ساماندهی بکنه، همونطور که هر مردی موظف این کار رو بکنه. یعنی ما تکالیف دینداریمون برای مرد مؤمن و زن مؤمن یکسان است، هیچ فرقی نداره. همونقدر که مرد موظف به امر معروفه، زن موظف به امر معروفه. همونقدر که مردان موظف به تبلیغ قدیر، جمله‌ای که پیغمبر خدا در خطبه قدیر فرمودن فلیبلغ الحاضر الغائب والوالد الولد الی یوم القیامه. هر حاضری باید به هر غایبی پیام قدیر رو، یعنی ولایت امیرالمؤمنین و ائمه اطهار رو ابلاغ بکنه. هر پدر و مادری وظیفه شرعی و تکلیف الزامی دارن تا روز قیامت که این پیام قدیر رو به بچه‌هاشون منتقل کنن. پیام قدیر باید در محور برنامه ریزی های تربیتی پدران و مادران مسلمان باشه. این فاجعه است، این درد ماست که در فضای تربیتی ما روی همه پارامترها، اینکه گاهی اصرار داریم بچهای 5-6 سالمون رو بذاریم کلاس زبان خارجی که فلان زبان خارجی رو یاد بگیرن، اما به عنوان مسلمون، به عنوان شیعه اهل بیت احساس تکلیف نمی کنیم که من مادر، من پدر، اولین تکلیفم اینه که این فرزندم رو با معرفت اهل بیت، با محبت امیرالمؤمنین، با در حقیقت تلقین و القای الزام به پیروی از مکتب اهل بیت تربیت کنم و بزرگ کنم. خدا رحمت کنه همه پدر و مادران گذشته‌ای که اولین کلمه‌ای که به بچه‌هاشون یاد میدادن بگو یا علی و بلند شو. یعنی بچه‌ها بعضی وقتا قبل از اینکه بابا گفتن رو یاد بگیرن، مامان گفتن رو یاد بگیرن، نام علی بر زبان آوردن رو یاد میگرفتن و این بعد در شکلگیری شخصیت اونها در دوران بزرگسالی بسیار بسیار مهم و تأثیرگذار بود. یه دو بیتی هست که این رو حالا به صاحب ابن عباد یا به دیگر شعرای دیگری نسبت میدن. من گاهی در لحظات حضور قلب این رو به عنوان دعا زمزمه میکنم. شعر عربی با این مضمون که خدا مادرم رو عذاب نکنه، لا عذب الله امی
فقط شربت حب الوصی که از جام ولای امیرالمؤمنین علیه السلام نوشید و این ولایت رو با شیرش به من خورانید و من رو با در حقیقت ولایت امیرالمؤمنین تغذیه کرد. لا عذب الله امی فقط شربت حب الوصی و غذتنیه باللبنی. من رو اصلا همراه با این شیر و این حقیقتی بود که واقعا در حقیقت این ولایت مداری، این امام محوری اصلا در همه سلوک مادر به فرزند منتقل میشد. بعدش میگه و کان لی والدون یهوا ابا حسنی، پدری هم داشتم که عاشق امیرالمؤمنین بود و من از اون مادر و از این پدر شیفته و شیدای مولا علی علیه السلام شده. پس اولین در حقیقت تکلیف زن در برابر غدیر و پیام غدیر تکلیف نسبت به خویش است که قرآن میگه علیکم بانفسکم. هر مسلمانی ام از مرد یا زن وظیفه داره که غدیری باشد و غدیری رفتار کند و غدیری احساس کند و غدیری بیاندیشد. یعنی با این محور یا بر اساس این محور رفتار خودش رو و عواطف و احساسات خودش رو ساماندهی کند. دوم این که زن یک عنصر فعال اجتماعیه با نقش آفرینی شاید در بسیاری از موارد بی‌نظیر. نقطه تاثیرگذاری یک معلم وقتی که زن است به مراتب بیشتر از اون معلم وقتی که یک مرد است. اینو در حقیقت داده‌های علمی فراوانی نشون میده. یعنی در انتقال پیام‌های فکری و عاطفی توسط زن در جایگاه معلم به مراتب مؤثرتر از مرده. زن به عنوان یک مدیر، زن به عنوان یک کارمند، زن به عنوان یک شهروند، زن به عنوان یک همسایه، زن به عنوان یک دوست، وقتی که این رو به عنوان یک تکلیف خودش میدونه که پیغمبر خدا این تکلیف رو بر دوش من گذاشته که پیامش رو باید به دیگران برسونه. حتی شده وقتی در اتوبوس کنار یک خانم دیگری نشستم، در حد 2 دقیقه، 3 دقیقه، 5 دقیقه در مترو از این فرصت استفاده کنم و این پیام رو به عنوان یک تکلیف شرعی. فراموش نکنیم که نقطه اصلی تهاجم شیطان و اولیای شیطان در تمام 14 قرن گذشته همین غدیر و پیام غدیر بود. سقیفه یک در حقیقت فاجعه حاصل از چشم فرو بستن بر غدیر و پیام غدیر بود. فاجعه عاشورا زاییده چشم فرو بستن بر غدیر و پیام غدیر بود و تمام مصیبت هایی که 1400 سال بر امت اسلام رفته است. ولذا برای تکرار مصیبت های تلخ گذشته باید غدیر رو در زندگیمون احیا کنیم و قطعاً خانم ها به عنوان عناصر فعال اجتماعی در این زمینه نقش بسیار مهمی دارن. زن در مقام همسر، زن در مقام مادر، زن در مقام ستون مرکزی خانواده. مخصوصاً میخوام راجع به در حقیقت مسئولیت عظیمی که زنان مسلمان در امر تربیت غدیری فرزندان دارن یا غدیر محور کردن تربیت فرزندان تأکید زیادی داشته باشن. این رو باید به عنوان یک تکلیف شرعی. قطعاً اگر تکلیف ما در پیام غدیر، انتقال پیام غدیر به بچه‌هامون بیشتر از نماز نباشه، کمتر از نماز نیست. ما تکالیف شرعیمون در نماز و روزه خلاصه نمیشه. بحثم رو جمع کنم. جمع‌بندی این بحث اینه که همه عناصر اجتماعی، ام از زن و مرد، به ویژه در عرصه هایی که تاثیرگذاری زنان بیشتر و ماندگارتر هست مثل عرصه تربیت فرزند، باید غدیر یک عنوان محوری باشه، یک احساس مسئولیت جمعی که همونقدر که امروز دشمن تمام امکانات خودش رو متمرکز کرده برای حذف عنوان امام و امامت از سازمان معارف دینی، باید ما دقیقاً همون جایی متمرکز بشیم که دشمن متمرکز شده و از همون جایی دفاع کنیم که دشمن نقطه هدف قرار داده. اینکه مثلا در سالهای اخیر دیدیم که داعش حرم امامین عسکریین رو منفجر میکنه، در حقیقت اینا همش در راستای حذف این عنوان از دل و دماغ و اندیشه مسلمان است. چون اسلام وقتی از امامت تهی شد، بعد از اون خودش تبدیل به یک ضد دین میشه. به
به عنوان یه عاملی میشه که میتونه ابزاری برای اربابان زر و زور و تزویر بشه که سلطه‌کشی‌های بهتری داشته باشن. انشاءالله که خداوند همه ما رو در زمره قدیریان قرار دهد و توفیق دفاع از قدیر و تبلیغ قدیر و ترویج قدیر رو در فضای اجتماعی نصیب همه بگرداند.